علی کوچیکه علی بونه گیر نصف شب از خواب پرید، چشمشو ایمانید با دست، سه چهار تا خمیازه کشید، پاشد نشست. چی دیده بود؟ خواب یه ماهی دیده بود. یه ماهی انگار که یه کپه دوزاری، انگار یه تاق حریر با حاشیه منجوق کاری، انگار که رو برگ گل لالباسی خامدوزیش کرده بودن، قایم موشک بازی میکردن. تو چشاش دوتا نگین گرد صاف الماسی همچی یواش خودش رو آب دراز میکرد که باد بزن فرنگیاش صورت آب و ناز میکرد. بوی تنش بوی کتابچه های نو، بوی یه سفر گنده و پلوش دو، بوی شبای عید و آشپزخونه و نزی پزون، شمردن ستاره ها تو رخت خواب رو پشت بون، ریختن بارون رو آجر فرش حیات، بوی لوشک، بوی شکلات. انگار تو آب گوهر شب چراغ میرفت، انگار که دختر کوچیک شاپریون توی کجاوه بلور به سیر باغ و راغ میرفت، دور و برش گریزون، بالای سرش نور بارون. شاید که از طایفه جن و پری بود ماهیه، شاید که از اون ماهیای ددری بود ماهیه، شاید که یه خیال تند و سرسری بود ماهیه. هر کی که بود علی کوچیک محو تماشاش شده بود، واله و شیداش شده بود. همچی که دست برد که به اون رنگ روان نور جوان نقرنشون دست بزنه، برق زد و بارون زد و آب سیاه شد، شکم زمین زیر تن ماهی وا شد، دست گلا دور شدن و دود شدن، شمشای نور سوختن و نابود شدن. باز مثل هر شب رو سر علی کوچیک دستمال آسمون پر از گلابی، نه چشمه، نه ماهی، نه خواب. باد توی بادگیرا و نفس نفس میزد زلفای بید و میکشید از روی لنگای دراز گلاغا چادر نماز کدریشو پس میزد. سیرسیرگا سازا رو کوک کرده بودن و ساز میزدن، همچی که باد آروم میشد قورباغه ها از ته باغچه زیر آواز میزدن. شب مثل هر شب بود و چند شب پیش و شبهای دیگه، اما علی تو نخیل دنیا بود. علی کوچیک سحر شده بود، نقره نابش رو میخواست، ماهی خوابش رو میخواست. راهاب بود و غرغر آب، علی کوچیک و حوض پرا. علی کوچیک نکنه تو جات وول بخوری، حرفای ننه قمر خانم یادت بره گول بخوری. تو خواب اگه ماهی دیدی خیر باشه، خواب کجا حوض پر از آب کجا؟ کاری نکنه که اسم تو توی کتابا بنویسن سیاه کنن تلسم تو. آب مثل خواب نیست که آدم از این سرش فرو بره از اون سرش بیرون بیاد، تو چهارراهاش وقت خطر صدای سوت سوته که پاسبون بیاد. شکر خدا پات رو زمین محکمه، کورو کچل نیستی علی، سلامتی، چیچیت کمه، میتونی بری شاب دلازیم ماشین دوری سوار بشی، قد بکشی، خال بکوبی، جاهل پامنار بشی. حیف آدم این همه چیزای قشنگو نبینه، عل کلنگ سوار نشه، شهر فرنگو نبینه. فصل حالا فصل گوجه و سیب و خیار و بستنیست، چند روز دیگه تو تکیه سینه زنیست. ای علی دیوونه، تخت فنری بهتره یا تخت مرد شور خونه؟ گیرم تو هم خودتو با آب شور زدی، رفتی و اون کولی خانومو به تور زدی. ماهی چیه؟ ماهی که ایمون نمیشه، نون نمیشه، اون یه وجب پوستنش وظیفاتی تنبون نمیشه. دست که به ماهی بزنی از سر تا پات بو میگیره، بو تو دماغا میپیچه، دنیا ازت رو میگیره. بگیر بخواب که کار باطل نکنی، با فکرای صد تا یقاز حل مسائل نکنی. سرت بذار رو نازبالش، بذار به هم بیاد چشت، قاچ زین و محکم چنگ بزن که از سواری پیش کشت. حوصله ی آب دیگه داشت سر میرفت، خودشو میریخت و پاشوره در میرفت.
انگار میخواست تو تاریکی داد بکشه آهای زکی. این حرف و حرف اون کسونیش که اگه یه بار تو عمرشون زد و یه خواب دیدن، خواب پیاز و ترشی و دوغ و چلو کباب دیدن. ماهی چی کار بکاری؟ خیک چی کمه تاغار داره. ماهی که سهل، سگش هم از این تاغار آر داره. ماهی تو آب میچرخه و ستاره دستشیم میکنه. اون وقت به خواب هر کی رفت، خوابش از ستاره سنگین میکنه، میبرتش از توی این دنیای دلمرده چاردیواریا، نقنق نحس ساعتها، خستگی ها، بیکاری ها، دنیای آششته و وراجی و شلختگی، درد قلنج و درد پرخوردن و درد اختگی، دنیای بشکن زدن و لوسبازی، عروستومات بازی و ناموسبازی، دنیای هیخیابونا رو علکی گز کردن، از عربی خوندن یه لچک به سر حس کردن، دنیای صبح سهرات تو توپخونه تماشای دار زدن، نصف شبا رو قصه آقا بالا خان زار زدن، دنیایی که هر وقت خداش تو کوچه ها پا میذاره یه دست خال خانباجی از عقب سرش، یه دست قد داره کش از جلوش میاد، دنیایی که هر جا میری صدای رادیوش میاد، میبردش از توی این همبونه ی کرم و کسافت و مرض به آبیای پاک و صاف آسمون، میبردش به سادگی کهکشون، میبردش. آب از سر یه شاپرک گذشته بود و داشت حالا فروش میداد. علی کوچیکه نشسته بود کنار حوض، حرفای آب گوش میداد، انگار که از اون تحته‌ها، از پشت گلکاری نورا، یه کسی صداش میزد، آه میکشید، دست عرق کرده و سردش رو یواش به پاش میزد، انگار میگفت یک دو سه نپریدی. من توی اون تاریکیای ته آبم به خدا، حرفمو باور کن علی، ماهی خوابم به خدا، دادم تمام سرسرا رو آب و جارو بکنن، پرده های مرواری رو این رو اون رو بکنن، به نوکرهای با وفام سپردم، کجاوه بلورم هم آوردم، سه چهار تا منزل که از اینجا دور بشیم به سبززارای همیشه سبز دریا میرسیم، به گله های کف که چوپون ندارن، به دالونای نور که پایون ندارن، به قصره صدف که دربون ندارن. یادت باشه از سر راه هفتش دو دونه مرواری جمع کنی که بعد باهاشون تو بیکاری یه قلده قل بازی کنی. ای علی، من بچه دریام، نفسم پاک علی، دریا همونجاست که همونجا آخر خاک علی. هر کی دریا رو به عمرش ندیده از زندگیش چی فهمیده؟ خسته شدم، حالم به هم خورده از این بوی لجن. انقدر پا به پا نکن که دوتایی تا خرخره فرو بریم توی لجن. بپر بارو، وگرنه یه علی کوچیک مجبور میشم بهت بگم نتونم. آب یهو بالا اومد و هلوفی کرد و تو کشید، انگار که آب جفتشو جست و تو خودش فرو کشید. دایره های نقره‌ای توی خودشون چرخیدن و چرخیدن و خسته شدن، موجا کشاله کردن و از سرنو به زنجیرهای ته حوض بسته شدن، قل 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 طلاب طلاب، قل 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 طلاب طلاب، چرخ می زدن و سطح آب تو تاریکی چند تا هوا. علی کجاست؟ تو باغچه چی میچینه؟ آلوچه، آلوچه یه باغ بالا، جرأت داری؟ بسم الله. Thank you.
میبردش. میبردش.